اکنون بیاید ببینیم در این ماه رمضان، در این ماه مبارک رمضان، سبحان الله، حدیث در طبرانی هست از عباده ابن ثابت که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند به شما ماه رمضان آمد، ماهی که ماهی برکت است و پروردگار شمایان را با رحمتش احاطه میکند و در این ماه رحمتی پروردگار بالای شما میریزد و گناه های شما بخشیده می شود و دعاهای شما اجابت می شود. در دوامش میگویند و ینظر الله تعالی الی تنافسکم فیه، و الله میبیند که کدام از شما در این ماه چگونه برای انجام دادن عملهای صالح سبقت یا مسابقه میکنید. یعنی الله در این ماه میخواهد که شما در عملهای صالح مسابقه کنید که من بیشتر و پیشتر در عبادت هستم. برای همین بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم عبادت هایی که در ماه رمضان انجام میدادن در یگان ماه انجام نداده بودند، در یگان ماه انجام نداده بودند. و در دوامش میگویند پس پروردگار در این ماه نگاه میکند که شمایان چگونه در عملهای صالح مسابقه میکنید و این چنین شمایان را در نزد فرشته هایش تعریف میکند که ببینید بنده های من به عبادت های من چگونه مشغول هستند. و در دوامش میگویند و بدانید که در این ماه شما با عملهای صالح خودتان را به پروردگار نشان دهید. چگونه که یک کارگر اگر میخواهد رتبهش بالا باشد، جای کارش بالاتر باشد یا به گفته روسا پویشه گیرد، چقدر کارهای زیاد را نشان میدهد و خودش را اینکه او یک کارگری ارزنده هست به مدیرش اثبات میکند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن با عملهای صالح خود بندگی خود را به پروردگار نشان دهید. و در دوامش میگویند بدانید که بدبخت همانی هست که محروم است از عملهای این ماه و از رحمت پروردگار در این ماه. یعنی وقتی تو در همین ماه رضاگی پروردگار را به دست نآوردی، در همین ماه هم به خوردن و به نوشیدن و به رقصیدن و به بازیدن و به بیکار شبها را سحر کردن و روزها را با کرته اطلس و چکن در کوچه های دوشنبه و شهر خوجند گذرانیدن، یا اینکه سر سملک تمام شب رقصیدن و بازیدن و دایره زدن به جای آنکه شبها با عبادت گذرانیدی، بدبخت همانی هست که محروم استی از عبادت این شبها. پس این ماه ماه سبقتی یا ماه مسابقه کردن برای عملهای صالح هست و